تو این ویدیو آموزشی مراحل ارتقاء دوربین‌های اسفیورد رو با هم دیگه می‌بینیم. برای ارتقاء دوربین‌های اسفیورد و تغییر رابط کاربریشون از کرکم به خود برنامه اسفیورد لازمه یه پیش نیازهایی رو ما در نظر بگیریم. چه چیزهایی نیاز داریم؟ اول از همه ما باید توجه داشته باشیم که یه دونه لپتاپ، یه دونه رم ریدر و یه کارت حافظه نیاز داریم. وقتی که همه ابزار رو آماده کردیم میریم سراغ یک کار عملیاتی. اول کارت حافظه رو روی رم ریدر قرار میدیم، متصلش میکنیم به لپتاپ یا حالا کامپیوترمون. ابتدای امر باید بریم و اینو فرمت کنیم. خیلی راحت وقتی که کارت حافظه‌مون به لپتاپمون متصل میشه به عنوان یک درایو اونو میشناسه. راست کلیک میکنیم رو درایو مربوطه و یه پنجره باز میشه. قسمت فرمت انتخاب میکنیم، کویک فرمت میزنیم. یه بازه زمانی کوتاهی طول میکشه که فرمت بشه. الان دیگه میتونیم بریم سراغ مرحله بعد. حالا موقع اونه که ما یک فایل خاصی رو بتونیم روی این کارت حافظه منتقل کنیم. زیر ویدیو لینک مربوطه وجود داره. لینک مربوطه رو میزنید و دانلود شروع میشه. توجه داشته باشید که یک فایل زیپ شده در اختیار شما قرار میده. فایل زیپ شده رو به کامپیوتر خودتون منتقل میکنید و اونو از سطح زیپ خارج میکنید. وقتی از سطح زیپ خارج میکنید میبینید که 2 تا پوشه رو شما میتونید در اختیار داشته باشید. همزمان این 2 تا پوشه رو منتقل میکنید رو کارت حافظتون و الان کارت حافظتون آماده استفاده است. خب الان میریم سراغ استفاده از این کارت حافظه. توجه داشته باشید ما 2 تا سناریو پیش رو داریم. سناریو اول موقعی هست که شما قبلا این دوربین رو گوشیتون اد کرده بودید و تصویر میگرفتید، یه مدت داشتید از استفاده میکردید. خب برید توی برنامه کرکم تو قسمت ستینگ و در نهایت قسمت ریموو دیوایس رو انتخاب بکنید. با انجام این کارتون کلا دوربین از روی برنامه‌تون پاک میشه. الان دیگه بیایید دوربینتون یک بار ریست بکنید، چرخش کامل میشه و دوربینتون بعد از کامل شدن چرخش خاموش کنید. توجه داشته باشید این برای این هست که ما باید تو وضعیت خاموش کارت حافظه توی دوربین قرار بدیم. خب سناریو دوم چی هست؟ سناریو دوم این است که نه، دوربین تازه تهیه کردید و اصلا هنوز اد نشده. توی این شرایط هم بهتره که دوربینتون تو وضعیت خاموش قرار بگیره و کارت حافظه رو، حال در 2 سناریو فرقی نداره، تو وضعیت خاموش کارت حافظه رو ما روی دوربین قرار میدیم. الان دیگه میتونید به راحتی برق دوربین رو متصل کنید و یک مقدار صبر برید تا پروسه در واقع آپدیت انجام بشه و بعد از آپدیت کامل شد دوربین شروع به چرخش میکنه. منتها زبان دوربین الان دیگه انگلیسی شد. توجه داشته باشید این نشان دهنده این هست که آپدیت شما به صورت کامل انجام شد. بعد از که چرخش دوربین کاملا تموم شده ایستاد، شما دوربین رو دوباره خاموش کنید. چرا؟ میخوایم بریم مرحله دوم آپگرید رو انجام بدیم. ما برای مرحله دوم آپگرید یک لینک زیر ویدیو گذاشتیم که با کلیک کردن روی اون به صورت زیپ یه فایلی رو دریافت می‌کنید. توجه داشته باشید بعد از انتقالش روی لپتاپ یا کامپیوترتون اون رو از سطح زیپ خارج کنید و محتوای کلا این پوشه زیپ رو منتقل بکنید روی مموری کارت. توجه داشته باشید مموری کارت حتما باید خالی باشه، حتی یک فایل توی اون وجود نداشته باشه. دوباره این کارت حافظه رو تو وضعیت خاموش روی دوربینتون قرار میدید و دوربینتون روشن. طبیعتا یه مدت کوتاهی طول میکشه تا آپگرید اعمال بشه، دوربین روشن میشه و شروع به چرخش میکنه و این دفعه دیگه میبینید که پیامی که بهتون به عنوان خوش آمد میگه به زبان فارسی هست. توجه داشته باشید سریع دوربین خاموش نکنید، بذارید که چرخش کامل تموم بشه. بعد میتونید دوربینتون رو خاموش کنید و کارت حافظه رو خارج بکنید. الان دیگه دوربینتون قابل استفاده. 2 تا نکته رو در پایان خدمتتون عرض بکنم. اگر که حتی شما 2 تا دوربین همسان هم دارید، هم مدل دارید، هم باید 2 بار پروسه در واقع دریافت فایل ها رو طی بکنید و 2 بار در واقع تمام این پروسه‌ای که فیلمشو دیدید باید 2 بار انجام بشه. پایین همین ویدیو هم میتونید ویدیویی از قابلیت‌های جدید دوربین‌های اسفیورد مشاهده کنید که روی این برنامه که شما الان دانلود کردید میتونه فعال بشه.